بریم سفر ولی یه مشکلی داریم. بعضیا وقتی میخوان برن سفر تنها دغدغه‌شون اینه که یه چک لیست دارن که باید طبق اون وسایلشون رو بردارن، چیزی جا نذارن. ولی کسایی مثل ما که پت دارن، حیوان خونگی دارن، یه مشکل دیگه دارن. مشکل یک، مشکل خوشگل دو. بعضیا سگ دارن. توی سگا معمولا اینجوریه که میشه از بچگی عادتشون داد که گاهی برن پانسیون. تازه اونجا میرن یه سری دوستا پیدا میکنن و باشون سرگرم میشن. ولی برای ماهایی که گربه داریم از این خبران نیست. چرا؟ به خاطر اینکه گربه‌ها قلمرو دارن. الان خونه ما قلمرو این دوتا گربه‌مونه. اگه یه گربه دیگه یهو بیاد تو این خونه اینا پارش میکنن. اصلا این خبرا نیست. پس پانسیون کنسله. بعضیا میذارن ولی خب بچه‌شون خیلی اذیت میشه. بهترین حالت اینجوریه که شما یه نفر رو داشته باشید بیاد به گربه‌تون سر بزن. حالت دوم اینه که گربه‌تون رو ببرید پیش یه نفری که اعتراض دارم. گربه‌تون رو ببرید پیش یه نفری که قبلا خونش رفته و اونو میشناسه و بهش اعتماد داره که اینم کار خوبی نیست، ولی خب یه وقتایی آدم مجبور میشه. درست باشی؟ یه حالت سوم وجود داره که گربه‌تون رو با خودتون ببرید که برای خیلیا و خیلی وقتا این امکان وجود نداره. یعنی که اصلا خود گربه دوست نداره شما این کارو بکنید، دوست داره بمونه خونه. اما یه حالت دیگه هم هست. اونم اینه که پای رو دلتون بذارید و گربه‌هاتون رو توی خونه تنها بذارید. که البته اونم نمیشه مدتش طولانی باشه. نهایتاً به نظر من 3 تا 4 روز باید باشه که بعضیا میتونن حتی یه هفته هم تنها بذارنشون. میخوام بهتون 3 تا چیز خیلی مهم رو بگم که وقتی خونه نیستید باید برای گربه‌هاتون بذارید. 1. چرا با دستت میکشی؟ غذا. 2. بیا اینم مالتون. 2. آب. و 3. بله پیپی خیلی چیز مهمیه، به خاطر اینکه گربه‌ها موجودات حساس و تمیزی هستند. توی خاک کثیف دستشویی نمی‌کنن. حالا ما برای این مسائل کلی گشتیم و یه سری راه حل‌های خوب پیدا کردیم تا مطمئن بشیم وقتی که ما خونه نیستیم حال بچه‌هامون خوبه. اولیش اینه. آب، ولی نه هر آبی. آب اتوماتیک. این چی کار میکنه؟ آبو پمپ میکنه. یعنی چی آرام؟ اهمیتی نمیدهد. یعنی اینکه آبو میچرخونه و هر بار از توی یه فیلتری که این تو هست ردش میکنه تا اگه کرک یا موی خودشون توی آبشون باشه بره توی این فیلتر گیر کنه و از اون ور دوباره تمیز برگرده بالا. میدونید آبم که توی حرکت باشه خیلی دیرتر کهنه میشه. گربه ها از آب کهنه اصلا خوششون نمیاد. ظرف اتوماتیک آبشون رو که دیدید فکر کردید خیلی خوبه دیگه، ولی به نظر اینا اینجوری نیست. این خوبه. این پارچه پلاستیکی 50,000 تومانی. اینم دومی. البته قبول دارم آب از پاش خوردن یه حس دیگه ای داره. تگری. وسیله بعدی که خیلی وقت پیش گرفتیمش و واقعا ازش راضی هستیم اینه. این چیه؟ غذاخوری اتوماتیک. اینجوریه که یه اپ داره و شما میتونید توی اپش تنظیم کنید که چه ساعت‌هایی و چه مقداری برای بچه‌ها غذا بریزید. دستی هم میشه. البته مهم‌ترینش اینه که وایرلس هم میشه. اینجوری. بیاین بریم در مورد اون گزینه پیپی براتون یه سری توضیحات بدم که بدونید باید چی کار بکنید. اینجا پیپی خونه است. بذارین چراغ روشن کنم. بله چراغ دارم. اینجا پیپی خونه است. ما تزیینش کردیم، رنگش کردیم، خوشگلش کردیم. بهتره به ازای هر یه دونه گربه‌تون 2 تا ظرف خاک داشته باشیم. ما نمیتونستیم بیشتر از 2 تا ظرف خاک داشته باشیم. پس چیکار کردیم؟ ظرفاشون رو خیلی بزرگ کردیم. یعنی تقریبا هر یه دونه ظرف خاک قد 2 تا ظرف خاک معمولیه. اینجوری میتونیم مطمئن بشیم که دستشویشون تا تقریبا 3 الی 4 روز به اندازه کافی براشون خاک تمیز داره. دیگه چی می‌خوایم؟ مسلماً یه دوربین که عطسه میکنی، یه دوربین که ترجیحاً سرش بچرخه تا بتونین گربه‌تون رو هر جایی که هست دنبال کنین، مطمئن بشین که حالش خوبه. البته بستگی به ابعاد خونه‌تون ممکنه بیشتر از یه دونه دوربین لازم داشته باشید. آشی تو چی نیاز داری؟ پنجره؟ متأسفانه کنسله. وقتی میری باید پنجره رو ببندی. به جای پنجره باید یه فکری با حال هوای خونه بکنید. درسته؟ مطمئن بشیم گرمشون نشه، سردشون نشه. توی فصل سرما ما شوفاژ داریم، پس نگران گرمایششون نیستیم. ولی الان فصل گرماست. ما هم کولر گازی نداریم، پس نمیتونیم از راه دور خاموش و روشنش کنیم. چاره چیه؟ کولر ما آبیه. I'm a mouse, I'm a mouse, I'm a tiny little mouse.
I'm a mouse running round your house. امروز فرداست. ما رفتیم یه سری چیزا برای هوشمندسازی خونه گرفتیم که چون من بلد نیستم سامان بعد براتون زحمت بکشه توضیح بده. البته امروز فرداست اشتباهه. امروز فردای دیروزه. درستش اینه. ما برای اینکه بتونیم وسایلمون رو از راه دور کنترل این واسه صحبت میکنم اهمیت ما برای اینکه بتونیم وسایلمون رو از راه دور کنترل کنیم، روشن خاموش بکنیم، به یک سری ماژولا احتیاج داریم. یکی از ماژولایی که میتونید برای روشن خاموش کردن تلویزیون، پنکه و لوازمی که کنترل فیزیکی دارن استفاده بکنید، ماژول آی آر چیکار میکنه؟ آی آر میاد به جای کنترل از طریق وای فای از راه دور سیگنال اینفرارد میده، روشن خاموش میکنه. برای کولر آبی ما یه چیزی داریم به نام پنل. خب یه پنلیه که شما به جای کلید کولرتون وصل میکنید، این شکلیه. خب یه سری آیتمان پشتش این شکلی خالیه، یه سری آره میاد جای این کلیدا قرار میگیره، پشتش هم یه سری جینگول نصب میشه که شما از راه دور از طریق وای فای بتونید کنترل بکنید. این ماژولا این ماژولا چجوری کار میکنن؟ خود اینا وصل میشن به مودم شما توی خونتون و شما از طریق دیتای گوشیتون یا وای فایی که در هر جایی خارج از خونه بهش وصل باشید کانکت میشن و فرمان آن و آفی که شما بهش میدید رو این دستگاه ها انجام میدن. استثناءً توی لوازمی مثل کولر که جریان و برق زیادی میکشن شما نیاز به یک رله دارید و همین سادگی، یعنی با چند تا ماژول ساده هر خونه رو میشه هوشمند کرد. ما الان خونه‌مون خیلی باهوشه، خیلی هوشمند. اصلا آیکیر 200 ما رفتیم که فقط برای کولر بگیریم، اینو بگیریم، ولی انقدر چیزای دیگه هم کردن تو پاچمون. خیلی پاچمون رو وا کردیم خودمون. این ماژول آی آرمونه بچه، همونی که اینفرارد میفرسته. الان من تنظیمش کردم، براش پنکمون رو تعریف کرد، میزنم روش و آنش میکنم. پنکه از برق کشیدین بچه برای اینکه این چیزا کار کنن حتما باید تو برق باشن، بدون هماهنگی برق نکشید، چون یادم ندارید میرید بیرون از هزینه میکنید تو برق نیست. خب ببین من الان اینجا میام و پنکمون رو از طریق این میزنم، پنکمون تو تصویر باشه، ببین الان روشن شد. تکنولوژی. و الان میتونم اینجا مثلا سوینگشو بزنم، شروع میکنه چپ و راست شدن و میتونم خاموشش کنم. الان خاموشش کردم. بریم سراغ کولر. صدا رعد و برق میاد، خرداد ما و بارون و سیم نیاز داریم، باید بریم سیم بخریم. Yeah, I got it like that. I got it like that. Baby, I'm a big deal, I got it like that. I did it again, who told you that I was finished? Fresh off the plane with a new mani-pedi. My hair stay laid and you know I get paid. $100 bills, I got racks on the way. ما رفتیم سیم خریدیم به این دلیل که اجتماع گربه ها. یه میو بکن. میو من بگم. ما رفتیم سیم خریدیم به این دلیل که با کولر آبی نیاز به یه ذره سیم قطور داره. خودمونیشو بگم سیم نازک وصل کنی فرد میسوزه سیمتون، آتیش موتیش میگیرید. بچه اینو ول کن. ما اینو برای این گرفتیم، از این لامپای اینجوریه برق میره. نه برای برق نمیره تو ایران که. ما اینو برای کمپرمون گرفتیم. برق کجا بود؟ قراره که به زودی یه ویدیو هم بسازیم، ابعاد ماشین رو بهتون نشون بدیم، ببینید چی به چیه. و من این روز نخرید. تو اون ویدیو بهتون میگم چرا. مرسی که من نورانی میکنین. بریم. ساعت 5:30 بعد از ظهر بود که سامان رفت سراغ کار هوشمندسازی کولر آبی. کولر آبی خودش احمقه، من نمیدونم چرا ما خواستیم هوشمندش کنیم ولی شد. سامان جون ساعت چنده؟ ساعت 1:20 نیمه شبه و عرضم بزرگی 20 دقیقه تموم شده. دروغ چرا تا قبل الان کولر آبی ما هوشمند شده. همونطور که میبینید اینجا میتونیم به صورت تاچ و دستی کولر آبی رو خیلی با کلاس. من خیلی خارجی دی نمیتونم صاف وایسم خانم، من خستم 6 ساعت پایین. بعد اینجوری هم میشه
خب ما اینجا توی اپلیکیشنمون یه تیری تاچ بابا بگی عقبه این داریم که مربوط به اونه. من اگه اینجا اینو بزنم هر سه تا شروع میکنه کار کردن، اما من میتونم اینجا خاموشش کنم، بیام توی خود اپلیکیشن و اول پمپ رو بزنم. مثلا دارم میام خونه، 5 دقیقه مونده برسم به خونه، پمپ آبو میزنم، نزدیک خونه که شدم اینو میزنم، کولر رو دورتون شروع میکنه به روشن شدن و کار کردن و حتی میتونم تایمر بهش بدم که مثلا 1 ساعت دیگه خاموش کنه و اینا. این خوراک بابا هاست، یعنی حتی وقتی از خونه میرم بیرون اینجوری شور خانواده تو خونه در میکنن از تو محل کار، در حالی که 2 تا عینک اینجوری دهنشون رو سرویس میکنه. خیلی خوبه که پدرها هیچی از تکنولوژی نمیفهمن. اگه بابا تو از تکنولوژی میفهمه سریعا گوشت رو ازش بگیرید یه 11 و 0 بهش بدید. دست درد نکنید. نوکردم. الان دیگه خونه ما هوشمند شده. این چوبی هم که اینجا میبینید یه دلیلی داشت. دیوارای خونه رو دست میزنین همونجوری که تو ویدیو اول گفتم میریزه، پنیر دیوار نیست. واسه همین اینجا ترک و اینا داشت، جور در نمیاد. ما این چوبه رو از سقف اتاق سامان اضافه مونده بود، از اونجا که اضافه مونده بود ما سوخت نمیدیم، چسبوندیم اینجا. حالا احتمالاً برای بالا و پایینش هم بگیریم که یه دست بشه دیگه. اینم این قرمزه چیه؟ توضیح ندادی. این رله این رله؟ نه کات کردم دیگه رل نیست. زدیمش اینجا این تو، بعدم این درش رو اسپری رنگ قرمز کردیم. بچه‌ها مشکلش کردیم. رل است. خب بعد من براش یه دونه جعبه فیوز تور گرفتم و رله الان اون تو چسبیده به دیوارش که زشت نباشه، چون حقیقتا این چیزای کولر آبی انقدر کوچیکه جا کلیده برای خودش اتاق جداگانه میخواد، جا کلیده کولر آبی کوچیکه اینقدر عمق بیشتر در اتاقش قرمز. لایک و سابسکرایب کن. خدا نگهدار.